ما اصلا تشیع رو در دو پرچم خلاصه میکنیم، اون پرچم سرخ ابا عبدالله و پرچم سبز ظهور. و هنوز که هنوز روی گنبد ابا عبدالله این پرچم سرخ دیده میشه و در زبان عرب و در فرهنگ عرب وقتی بالا سر قبر کسی پرچم قرمز میزنن یعنی اینکه هنوز خونش رو زمینه. 1400 سال گذشته کماکان خون این امام بزرگ بر زمین ریخته شده است و هنوز انتقام او گرفته نشده. بالاخره او سار اللهه، کسی که خونخواهش خداست، ولی بتر الموتوره. آیه داریم در قرآن سوره اسراء آیه 33 به دو بار فساد بنی اسرائیل روی زمین اشاره میکنه و اینکه خدا با یه قومی میاد و اینا رو به قولی همه دار و ندارشون رو جمع میکنه، بالاخره دیگه اینا میرن پی کارشون. این فساد بنی اسرائیل کم نیست، همین امروز شو ببینید اینا توی غزه چیکار میکنن و چجوری بچه کشی رو انداختن. یعنی بنی اسرائیل و یهودیان در ماجرای شهادت حضرت امیرالمومنین و ابا عبدالله چی بوده؟ نقش داشتن. همین سوره آیه 33 آیه خیلی عجیبه، میگه ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق و من قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل انه كان منصورا. از امام باقر راوی میگه پرسیدم گفتم و من قتل مظلوما یعنی کی؟ فرمود یعنی حسین ابن علی علیه السلام. گویا این آیه داره جدمون حسین رو میگه، قتل مظلوما، اونی که مظلوم کشته شد حسین است. و ما اولیای اومن ولیهی، ما اولیایشیم و حجت ما چون قیام کند در طلب انتقام خون حسین برمی آید. بعد میگه چی؟ فلا یسرف فی القتل. براستی که آن مرد که آن منصور او پیروزه، مع امام منصور من اهل بیته، نداری تو زیارت عاشورا؟ در 308 روایت داریم که امام زمان نهمین فرزند حسین است. یعنی اصلا میخواستن معرفی کنن نمیگفتن هشتمین فرزند سجاد علیه السلام، میگفتن چی؟ نهمین فرزند حسین. برای چی؟ اصلا ارتباط رو میخواد. و تسعت المعصومین من ولد الحسین یعنی چی؟ باز از امام حسین نقل شده، رسول الله در بشارتی به من فرمود تو امام پسر و امام و پدر ائمه هستی و نه فرزند از پشت تو ائمه ابرارند و نهمین آنان مهدی است که دنیا را در آخر الزمان پر از عدل و قسط میکنند. اللهم صل على فاطمه و ابيها و بعلها و بنيها و سر المستودع فيها. سر المستودع یعنی اون راز پنهانی که ما به امانت گذاشتیم در وجود فاطمه. هیچ کس نمیدونن، میگن اگه قرار بود بدونیم این چیه که دیگه اسمش سر نبود، علنی بود دیگه، چیزی که علنی باشه دیگه اسمش سر نیست. پس این چیه؟ اینه چجوری میشه کشف رمز کرد؟ آنجایی که شما زیارت حضرت نرجس خاتون رو میخونید سلام الله علیها، مادر امام زمان میگه تو کسی هستی که سر الهی در تو به ودیعه گذاشته شده. یعنی در مورد فقط دو زن ما این عبارت استفاده شد، یکی کی؟ حضرت زهرا سلام الله علیها و دیگری حضرت نرجس خاتون. چه اشتراکی بین این دو بزرگواره؟ غیر اینه که هر دوتا مادر امام زمانن، یکی مادر بزرگه جده است و یکی مادره. سر عظیم در وجود این دو زن برادر. چون از اینجا برداشت میکنم برخی از بزرگان میگن احتمالا این منظور از سر مستودع یعنی امام زمان، یعنی تو این صلواتی که ما میفرستیم با آقا صاحب زمان سلام میگیم. امام زمان عجل الله القاب خیلی زیادی داره. امام حسین میفرماد لا ولکن صاحب الامر الطرید الشرید الموتور به ابی، میگه صاحب این امر کسی است که از میان مردم کنارگیری میکنه، طرید طرد شده، کسی که قدرشو ندونن بره کنار میشه شرید.
و خون پدرش بر زمین مانده. کیو داره میگه؟ خودشو داره میگه. امام حسین داره امام زمان معرفی میکنه، میگه او کسی که خون باباش همینطور رو زمین ریخته شد. مزامیر داوود همین الان داریم که میگه آن مرد ایستاده است. ایستاده میشه قائم دیگه. در مورد همین لفظ، یعنی در مورد لفظ قائم و عاشورا شما ببینید چقدر بحث داریم. راوی حدیث میگه ابو حمزه سومالیه، به امام واقع عرض کنید فرزند پیامبر، آیا شما همه تان قائم نیستید و حق را مگر به پا نمیدارید؟ پس چرا تنها ولی عصر را با این نام میخوانند؟ خداوند با آنان وحی فرستاده، ای فرشتگان من آرام گیرید، به عزت و جلالم سوگند از آنان انتقام خواهم گرفت، هرچند بعد از گذر زمان ها باشد. آنگاه پروردگار عالم پرده از جلوی دیدگان آنان کنار زد و امامان از فرزندان حسین را یکی پس از دیگری به آنها نشان داد. فرشتگان از این منظره مسرور و شادمان گردیدند و دیدند که یکی از آن بزرگواران ایستاده مشغول نماز است. خداوند فرمود با هموست، یعنی با همین شخص ایستاده، که از آنان انتقام خواهم گرفت. نفسی که قرآن هم بهش اشاره کرده. تو سوره جمعه خیلی زیبا میگه دلیل عدم ظهور امام زمان چیه. میگه فاذا راوا تجارتا او لهوا انفضوا الیها و ترکوک قائما. میگه آخه دعامزات مردم این میشه که دارن پول در میارن یا اون پولو دارن خرج لهو و لعب میکنن. خرج لهو و لعب یعنی چی؟ نه خرج غذا خوردنش و زندگی کردنش و درست زیستنش، نه خرج فلان سفر حرامش، خرج فلان مهمانی حرامش، خرج فلان ماشینی که بخره عمدن جلو چش مردمی که ندارن پوز بده بره بیاد. فاذا راوا تجارتا او لهوا، چون اینا تا تجارت نه لهو و لعب انفضوا الیها، میرن عمر و ترکوک و تو را ترک میکنن قائما، و تو قائم موندی تنها ایستاده برای قیام، شمشیر و یراق آماده ایستادی اما کسی نمیاد پاکار. باز در جای دیگه امام حسین میفرماد برای او غیبتی است که گروهایی در آن از دین بر میگردند و گروهای دیگر بر دین خود استوار میمانند و در این راه آزارها میبینند. ببین یه عده از دین بر میگردند، اونایی که رو دین میمونن آزار میبینن، اذیت میشن، مسخرهشون میکنن. با آنان گفته میشود این وعده کی واقع خواهد شد اگر راستگو هستید؟ میفرماد ما هممون میگه 12 تا مهدیم، هممون صفت مهدی بودن رو داریم، که نخستین آنان پدرم علی ابن ابی طالب و آخرین آنان نهمین فرزند من است، که او قائم به حق است. خداوند زمین مرده را به وسیله او زنده می کند و دین حق را بر تمام ادیان پیروز می گرداند. عبدالله ابن عمر پسر خلیفه دوم میگه من شنیدم حسین ابن علی میگفت اگر از عمر دنیا جز یک روز باقی نمانده باشد، خدا آن روز را به قدری طولانی می کند تا آن که مردی از فرزندان من خروج نماید و زمین را پر از عدل و داد کند، همچنان که پر از ظلم و جور شده باشد.